ساراماگو. ژوزه دی سوزا ساراماگو 16 نوامبر 1922 در آزیناگا، دهکده کوچک در شمال لیسبون، پایتخت پرتغال، به دنیا آمد. او نویسنده پرتغالی برنده جایزه نوبل ادبیات در سال 1998 میلادی است. او 2 سال بعد از تولدش به همراه خانواده به لیسبون رفت و تحصیلات دبیرستانی خود را برای امرار معاش نیمه تمام گذاشت و به شغل‌های مختلفی نظیر آهنگری، مکانیکی و کارگری روزمزدی پرداخت. اولین رمانش با شکست مواجه شد و او تصمیم گرفت رمان نوشتن را کنار بگذارد، اما بعدها با انتشار کتاب بالتازار و بلموندا به شهرت رسید. منحصر به فردترین ویژگی آثار ژوزه ساراماگو عدم استفاده از نشانگان سه‌جانبندی به صورت متداول و استفاده از جملات بسیار طولانی است که گهگاه درون آن زمان نیز تغییر می‌کند. او از میان علائم نگارشی تنها از نقطه و ویرگول استفاده می‌کند و از سایر علامات که مثلا جمله سوالی را مشخص می‌کند یا آن را در گیومه می‌گذارد مطلقاً می‌پرهیزد. بسیار ژوزه ساراماگو را در ردیف نویسندگان پیرو سبک رئالیسم جادویی قرار داده و آثار او را با نویسندگان اسپانیایی زبان امریکای لاتین مقایسه می‌کنند. اما او خود را ادامه دهنده ادبیات اروپا و تأثیرپذیری خود را بیشتر از گوگل و سروانتس می‌داند. ساراماگو گرچه از سال 1969 به حزب کمونیست پرتغال پیوست و همچنان به آرمان‌های آن وفادار بوده است، اما هیچگاه ادبیات را به خدمت ایدئولوژی در نیاورده است. از کتاب‌های مشهور ژوزه ساراماگو می‌توان به کوری، بینایی، دفتر یادداشت، تکثیر شده و دخمه اشاره کرد. ساراماگو در 18 ژوئن 2010 در تیاس، لاس پالماس چشم از دنیا فرو بست. لطفاً